ما یه سفری با هم از زاهدان به مکه داشتیم. اون سفر من هیچ موقع فراموش نمی‌کنم. کنار هم دیگه نشسته بودیم. وقتی خدا به انسان توفیق میده در قافله حجاج بیت الله الحرام میرفتیم سفر عمره. از زاهدان دوستان ثبت نام کرده بودن، زنگ زدن شما هم چه بیاد. پرواز که بلند شد نزدیک 30,000 پا رفت بالا. میکروفون آوردن مولانا تو هواپیما، خاطرتون هست جناب مولانا، 30,000 پا بالا تو آسمان برای این بندگان خدا صحبت میکردن. همه احرام پوش بودن، لبیک بود. ولی تو بعضی پروازها، حتی تو کشورهای اسلامی، پروازهای کشورهای اسلامی، وقتی هواپیما بالا میره سبد مشروب و سیگار میارن برای فروش. میبینید که بغل دستی داره مشروب میخوره. بعد که صحبتش تمام شد حجاج و تذکر داد، کنار من نشست، در گوشی با هم صحبت میکردیم. فکر نمی کنم مولانا فراموش کرد. گفت شیخ چقدر مردم محبتمونو دارن، این به خاطر خداست و تا زمانی که نیتمون عوض نشده این مردم حاضرن که دست به لباس ما بکشن، به صورتشون بکشن. ولی اگر نظرمون از خدا برگشت، منحرف شدیم، این نیت خالص برای خدا نشد، همین مردمی که وقتی صحبت میکنیم گریه میکنن تفت صورتمون میکنن. خدایا نظر تو بر نگردد. شبکه الجزیره 2 سال پیش اگر اشتباه نکنم من صدفتا نشسته بودم، یه خبری رد شد، نشسته بود نوشته بود که شخصی در عربستان سعودی شخصی رو به قتل میرسانه، حکم قصاص صادر میشه. حکم قصاص صادر میشه برای پسر قاتل. پدر مقتول میره زندان که قاتل پسرشو ببره که گردنش بزنن. حکم صادر شده، پسر قاتل وقتی که میخوان گردنشو بزنن قصاص اجرا بشه، پدر قاتل میگه دست نگه بداره. به اون پسره قاتل میگه پسرم سرتو بلند کن تو چشم من نگاه کن. پدر مقتول میگه من میخوام از قصاص صرف نظر بکنم، رضایت میدم، اما یه شرط دارم قبل از رضایت. انتخاب با خودته، یا اعدام میشید یا شرط رو قبول میکنید. گفت شرط چیه پدر؟ گفت من الان رضایت میدم، به تو فرصت میدم 1 سال یا 1 سال و نیم بر بگردی تو زندان، شروع بکنی به حفظ قرآن. شرط من اینه. الان از قصاص منصرف میشم، 1 سال زمان از دادگاه میخوام، تو زندان شروع بکن به حفظ قرآن. آخرین آیه‌ای که حفظ کردید من چه اونجا عفو صادر میکنم. چی میگن اونایی که دنبال انتقامن؟ دنبال اختلافن، دنبال نابودی جامعه‌اند.